از هر که فیضی دارن نبی ما داره، خب احادیثی دارن در رابطه با محبت با حیوانات. حدیثی هست که یه زن بدکاره سگی رو آب میده، سگ تشنه ای رو بهش ترحم میکنه. جایی هم نیست که اونو کسی ببینه و بخواد این محبتش رو به نمایش بذاره و بخواد به قول معروف این رو وسیله شهرتش بکنه. نه، فقط به خاطر الله با یک سگ تشنه تو دل بیابان رحم میکنه، آب میکشه از چاه و یه مشقتی میاره، سگ میخوره. به خاطر الله باش محبت میکنه. نبی ما خبر میده که الله مغفرتش میکنه. یا در این حدیث دیگه آمده که یه زنی عابد عبادت گزار گربه ای رو داخل اتاقی محبوس میکنه که اون از فرط تشنگی و گرسنگی هلاک میشه و این زن جهنمی میشه. اگه چه عابد بوده، اگه چه نسبت به حقوق الله تعالی کوتاهی نکرده، ولی نسبت به یک گربه آمده و چیکار کرده؟ بیرحمی کرده، همین اسباب هلاکتش در آخرت شده. بنابراین تقاضای محبت الهی اینه که انسان نسبت به هر صاحب کبدی، نسبت به هر جانداری، انسان رحمت و عطوفت داشته باشه، مظهر رحمت و رأفت خدا بر روی زمین باشه. رأفت و رحمت الله رو تو رفتار و گفتارش کاملا به صورت عینی ملموس مشاهده کنی، بتونی بگی واقعا این خلیفه رحمان رو زمینه. ببین رحمشو، ببین عفوشو، ببین گذشتشو، ببین عطوفتشو. بر سگانم رحمت و بخشایش است که چرا از سنگهاشان مالش است. من حتی اگه ببینم به یه سگی داره ظلم میشه، از این ناراحت میشم. اینو یه چیز آزار دهنده برای خودم میبینم. آن سگی که میگزد گویم دعا که از این خو وارهانش ای خدا. حتی سگی که منو گاز میگیره، من نمیخوام از او انتقام بگیرم، من حتی نمیخوام به او هم تعرضی بکنم، برای همون سگم دعا میکنم خدای از این خو و خصلت درندگیش خدای اینو نجات بده، چون این کارش باعث میشه دیگران بهش سنگ بزنن، دیگران بهش آزار بدن. خدای اینو از این خصلتش نجات بده که دیگران رو گاز نگیره، دیگران رو به دیگران لطمه وارد نکنه که باعث اذیت هم خودش بشه هم دیگران بشه. حتی نسبت به همون سگ هم من عطوفت دارم، دعا میکنم خدا از این خصلت بد نجاتش بده، دنبال انتقامم ازش نیستم. آن سگی که میگزد گویم دعا از این خو وارهانش ای خدا. این سگان را هم در آن اندیشه دار که نباشند از خلائق سنگسار. خدایا سگارم تو خودت طوری تربیت کن که به دست مردم سنگ نخورن. زان بیاورد اولیا را بر زمین تا کندشان رحمت للعالمین. الله تعالی اولیا و دوستان خودش رو تو دنیا فرستاده تا اونا مایه رحمت بشن برای تمام اهل جهان. همونطور که نبی ما الله تعالی میگه و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین، نفرستادیم تو رو مگر رحمتی برای جهانیان، رحمت برای قوم، رحمت برای قبیله، رحمت برای بخش خاصی از جغرافیای عالم، رحمت برای یک ملت، رحمت برای یک زبان و تیره. نه، رحمت حتی برای انسانها، نه فراتر، للعالمین، رحمت برای همه. پیام رحمت برای محیط زیست، پیام رحمت برای درختان، پیام رحمت برای حیوانات، پیام رحمت برای غلامان، پیام رحمت برای مظلومان، پیام رحمت برای زیردستان، پیام رحمت برای بشریت، رحمتی برای تمام عالم، رحمتی حتی برای غیر مسلمانانی که در حکومت اسلامی دارن زندگی میکنن. خب مسلمان ها علیرغم همه ضعف هایی که تو حکومتاشون در صداها و قرنهای مختلف بوده، خب 5-6 قرن گاهی وقتا سلسله های حکومتیشون ادامه داشته، چه زمان عباسی ها، اموی ها، چه زمان سلجوقیان، چه زمان هخامنشیان، چه زمان عثمانیان. بر بخش اعظمی از دنیا حکومت کردن و در اون زمان زیر چتر اسلام غیر مسلمان ها هم بودن، ولی هیچ جا شما نمیبینید که همین حکومت ها که حتی
نمایندگی کاملی از اسلام هم نمی کردن و ادعای اسلام ناب محمدی هم نداشتن، اما در این حال هیچ عبادتگاهی رو بر سر هیچ عابدی، حتی یهودی، حتی مسیحی، حتی آتش پرست خراب نکردن. آزادی دینیشون رو سلب نکردن، حقوق اجتماعیشون رو ازشون نگرفتن و اونها رو هم به عنوان یک شهروند و به عنوان یک فردی غیر مسلمان اما در ممالک اسلامی از همه حقوق و مزایایی که مسلمان ها بهره مند بودن به اونها هم میدادن. عرض کردم این حکومت ها گاهن نمایندگی درستی هم از اسلام نکردن، ضعف‌های زیادی هم داشتن، اما بهترین نوعی از همزیستی مسالمت آمیز رو در عین قدرت برای غیر مسلمان ها هم داشتن. تاریخ رو اگه مطالعه کنید تاریخ گواه این مسئله است. این همه شعاع کوچیکی از اون رحمت کاملی بود که نبیشون براشون فرستاده بود. بنابراین اینجا میگه اولیاء الله و دوستان خدا قبل از این که در دنیا مروج یک دین، مروج یک مذهب، مروج یک عقیده و باور و ایدئولوژی باشن، قبل از اینها رحمتی برای همه هستن. برای همینه که اون کسایی که واقعاً تونستن اسلام رو خوب بفهمن، تونستن برداشت صحیح از قرآن و سنت داشته باشن، اونا طوری زندگی کردن که حتی غیر مسلمان هم اونا رو دوست داشتن. مولانا یک شخصیتیه که همه دوستش دارن، حتی غیر مسلمان ها، چون اثبات کرد رحمتی برای تمام بشریت. با این تفکراتی که به نسل‌های آینده در قالب نظمش، طنزش، داستانکش، اشعارش به نسل‌های آینده منتقل کرد، ثابت کرد که دردش درد انسانیت، انسان هم آرزوست. ثابت کرد که در علوم انسانی دنبال پیدا کردن کمال انسانی است. یه آدم متعصبی که فقط میخواد به زور باوراشو به دیگران تحمیل کنه نیست. دوست داره یه راهی رو جلوی پای بشریت بذاره تا دنیا رو قشنگ کنه برای همه انسانها ولو غیر مسلمان. برای همینه که اشعار مولانا رو گاهن میبینی که غیر مسلمان هم شرح میکنه. گاهی وقتا میبینین این اشعار مولانا تو کتابخانه های غیر مسلمان هم پیدا میشه. کنگره های بزرگ داشت تو کشورهای غیر اسلامی هم برایشون برگزار میشه. اسلام خوب فهمید، رحمتی برای بشریت شد. مرزهای جغرافیایی رو فراتر از مرزهای جغرافیایی، فراتر از ملیت، فراتر از مذهب تبدیل به یک چهره جهانی شد که همه دوستش دارن. مثنوی کتابیه که نمایشنامه نویس، طنز پرداز، اونی که اهل سینما و بازیگریه، اونی که اهل موسیقیه، اونی که اهل روانشناسیه، اونی که اهل جامعه شناسیه، اونی که اهل علوم انسانیه، اونی که اهل ادبیات فارسیه، همه به نوعی دوستش دارن. خودش هم میگه هر کسی از ظن خود شد یار من. هر کس طبق گمان و برداشت خودش یار من شد. همه فکر کردن مولانا مال ماست. خوب زندگی کرد، رحمتی برای همه انسانیت شد. سعدی مال یک کشور یا یک قوم یا یک مذهب نیست، مال همه است، رحمتی برای همه است. اشعارش، بوستانش، گلستانش، افکار نابی که منتقل کرد به نسل‌های آینده، اینا مال یه انسان تنها نیست. حافظ مال یک ملت و قوم نیست. عمر خیام مال یک ملت و قوم نیست. اینایی که خوب زندگی کردن امروز بشریت به نامشون افتخار میکنه. امام الدعوه در عصر حاضر علامه ندوی رحمت الله تعالی علیه، ابوالحسن ندوی، کسیه که کل دنیا بهش افتخار میکنه. ملت هندی که 80% غیر مسلمانه برایشون افتخار میکنه. گاهی وقتا تو مجلس سخنرانی ایشون یه هندو بلند میشد میگفت این فکر نکنید مال ملت هند تنها مال مسلمان هاست یا تنها مال اهل سنته یا تنها مال حنفی هاست. نه خیر، ایشون فراتر از اون مذهب و عقیده که یه چیز شخصیه و یه چیز درونی مال خودشه، یه شخصیتی نافع، یه رحمتی برای یه ملت، کل ملت هند ایشون افتخار میکنه. کتاب‌هایی نوشتن که از کتاب‌های ایشون نه تنها کسانی که مذهبی مثل مذهب ایشون داشتن، مسلکی مثل مسلک ایشون داشتن، حتی دیگران از تفکرات ایشون
استفاده بردن و کتابهایشون رو ترجمه کردن، چاپ کردن. اینه که دوستان الله تعالی یا گاهی وقتا این بزرگان وفات میکنن زیر تابوت مولانا، موقعی که ایشون رو میخواستن دفن بکنن تنها مسلمان ها گریه نمیکردن. تو مراسم تشییع جنازش موقعی که تابوتش رو دستا بود مسلمان میدید گریه میکنه، غیر مسلمان، یهودی، مسیحی، آتئیست زیر جنازش، ناخدا باور زیر جنازش داره گریه میکنه، چون طوری زندگی کرده بود که رحمتی برای همه شده بود. اینه نشان دوستان الله تعالی. زان بیاورد اولیا را بر زمین، خداوند اولیا و دوستان خودش رو برای این تو دنیا آورد تا کندشان رحمت للعالمین، تا اونها رو مایه رحمتی برای همه جهانیان بکنه. میبینید عرض کردم مصادیقی برای شما بیان کردم که اینایی که در حقیقت خوب زندگی کردند رحمتی برای همه بشریت شدن. ما توفیقی شد رفتیم برای ایصال ثوابی زیارت قبر خواجه نظام الدین اولیا در دهلی. انقدری که سر قبر ایشون هندو بود مسلمان نبود، انقدری که غیر مسلمانان هند این شخصیت رو دوست داشتند شاید این مقبولیت و محبوبیت تو مسلمانان نداشت، چون ایشون در عصر خودش انقدر خوب زندگی کرده بود به عنوان یه انسان کامل، به عنوان یه مایه رحمت برای بشریت که امروز همه دوستش دارن. خوب زندگی کرده. آقای شارون انقدر بد زندگی کرد که حتی موقع وفاتش یهودی‌ها حاضر نشدن تو قبرستان یهودی‌ها دفنش کنن، رفتن تو باغچه خونه پدرش دفنش کردن. انقدر منفور، انقدر مبغوض که حتی هم کیشان هم مذهبانش تحملش نکردن. همین الان هستن صهیونیستایی که با یه تفکری دارن زندگی میکنن، با یه نژاد پرستی، با یه تفکرات افراطی، با یه آرمانگرایی های غلط، با یه نگاه های آخر زمانی بسیار توهم برانگیز که این باورهای صهیونی رو حتی تو خود یهودیت کسی نمیپذیره. خود تو سازمان ملل وقتی نماینده اونا خواست صحبت بکنه یه عده زیادی از پای صحبتش بلند شدن همین دفعه اخیر، حاضر نشدن حتی صحبتش رو بشنون. حتی گاهن یهودی از پای صحبتش بلند شد. اینا بد زندگی میکنن که حتی همکیشان اونا رو تحمل نمیکنن. باورهای افراطی اونها رو، نژاد پرستی اونها رو، افراطی گرایی اونها رو، ددمنشی اونها رو حتی همکیشان و هم مذهبانشون تحمل نمیکنن. ما یه وقتایی اینقدر خوب زندگی میکردیم ما مسلمان ها، دوبار توسط مسلمان ها بیت المقدس فتح شده، هر دو بار مسلمان ها اینقدر خوب زندگی کردند که حتی مسیحیت زمان که در اون از بیت المقدس دستشون بود با ما مسلمان ها پناه می آورد. دفعه اول در زمان خلیفه دوم سران مسیحیت گفتن ما فقط ببینیم خلیفه شما رو، اون نشانه ها و اون ویژگی هایی که در رابطه با این شخصیت ما سفارش داریم اگر اون رو توش ببینیم بیت المقدس به شما میدیم، چون ما شنیدیم از شما همزیستی مسالمت آمیز رو، ما از شما شنیدیم توزیع عادلانه ثروت رو، ما از شما شنیدیم اون نگاه های پر رحمت و خیر برای همه بشریت رو. ما همون خلیفتون رو ببینیم ما حاضریم بدون جنگ خونریزی اینجا رو تسلیم کنیم. یعنی انقدر خوب زندگی میکردیم که حتی پناهگاهی بودیم برای غیر هم مذهبان و هم کیشان خودمون. دیگرها به ما پناه می آوردن. یا در زمان سلطان صلاح الدین ایوبی ایشون کرد بود اما متعلق به تمام امت اسلامی بود، نه تنها کرد بلکه ترک، بلکه عرب، بلکه تمام قوم ها بهش پناه آوردن چون فهمیدن نمونه از انسان کامل. زیر پرچمش تونست همه رو جمع کنه. نه تنها زیر پرچمش همه قومیت ها جمع شدن، زیر پرچمش همه امت اسلامی جمع شد، همه کشورها جمع شد، بلکه حتی مسیحیت اون زمان که از ظلم پاپیسم، ظلم اهل کلیسا، ظلم بیزانس به سطوح آمده بودن، حتی گاهی وقتا اونا رو حمایت
نظامی می شدن از طرف مسیحی ها. منجنیق بهشون می دادن، وسایل جنگی بهشون می دادن. مسیحی ها می گفتن ما به شما پناه ببریم، کنار شما امنیت دینی بیشتری داریم، کنار شما ما احساس همزیستی مسالمت آمیز بهتری داریم تا کسانی که به ظاهر مسیحی هن مثل خود ما. مایه رحمت شده، اثبات کرده مایه رحمته. مسیحیت زمان هم بهش پناه میبره. اون موقع ما پیروز بودیم، کلیدهای بیت المقدس دست ما بود. اما حالا اینقدر من مسلمان بد زندگی میکنم که حتی همسایه مسلمان من میخواد از من فرار کنه، بره توی محله مسیحی بشینه، از دست من فرار کنه، چون ایذای من، اذیت من هیچ رعایت نمیکنم. اسلام گفته شما جلوی حیات خودتون رو تمیز کنید، مثل یهودیت نباشید. تمیز کردن جلوی حیات یه دستور دینی است. جلوی حیاتش تمیز نمیکنه، یا اگه تمیز میکنه طوری تمیز میکنه که 2 تا خونه این طرفتر همسایه همه رو اذیت داره از آب و گلی که ایجاد میکنه. ماشینش رو طوری پارک میکنه که باعث ایذای مردمه. حالا که علامت ایمانه، علامت ایمان در حدیث، علامت ایمان که انسان چیزی که باعث ایذا و اذیت مردم از سر راهشون برداره، این علامت ایمانه. چیزی که باعث سد معبره، چیزی که باعث ایذای مردم از سر راهشون برداری، ولی یه خاشاکی باشه، این علامت ایمانه. این همزیستی و رعایت حقوق دیگران یکی از اون نشانه های ایمان در وجود فرده. ولی ایمانش کامل شده، ببین نگران حقوق مردم، نگرانه که کسی ازش ایذا و اذیتی نبینه. من امروز انقدر بد زندگی میکنم که حتی همسایم میخواد از محله من فرار کنه. منی که 5 وقت نمازیم، منی که به ظاهر مذهبی و دیندارم، از من همسایم میخواد فرار کنه. بعد من چطور میتونم کلیدای بیت المقدس رو تو دستام ببینم؟ منی که مایه رحمت حتی برای همسایه بغلیم نیستم. انقدری که تأکید در اسلام در رابطه با همسایه آمده، نبی ما گفت جبرئیل رفت و آمد، تأکید کرد در رابطه با همسایه که من آخر گمان بردم همسایه از همسایه ارث میبره، مثل برادری که از برادر ارث میبره. انقدر حقوقش زیاده. من انقدر بد زندگی کردم که امروز حتی همسایه من میخواد از من فرار کنه. اینقدر بد زندگی کردم که حتی یه مسلمان بزرگترین آرزوش همینه که از این کشور اسلامی که 100% گاهن مسلمانه یا اکثرش مسلمانه، میخواد پناهنده بشه به یک کشور غیر اسلامی. این ریسکو بکنه که تو دریاها تلف بشه، این ریسکو بکنه که کنار مرزها کشته بشه، اما برسه به یک کشور غیر اسلامی. ما اینقدر بد داریم زندگی میکنیم. ما مایه رحمت برای هم نیستیم. اسلام طوری زندگی کردن که مایه ایذا و اذیت دیگران نشی رو با ایمان گره زده. ایمان، نبی ما 3 بار گفته به خدا ایمان نداره، ایمان نداره، ایمان نداره کسی که همسایش در جوارش، در بغلش از ایذا و اذیتش در امان نباشه. این به ایمان گره خورده، اخلاق رو به ایمان گره زده. کاملترین شما اللحاظ ایمان، کاملترین شما اللحاظ اخلاقه. اخلاق ایمان، رعایت حقوق دیگران ایمان، نظافت ایمان، النظافه من الایمان. اینا علائم ایمانه. ایمان وقتی در وجود انسان رشد میکنه، توسعه پیدا میکنه، اینا از ایمان در میاد. این علائم ایمانه، این نشانه های ایمانه که ایمان در وجود انسان رشد کرده. ایمانش رو تو اخلاقش ببین، ایمان رو تو نظافتش ببین، ایمان رو تو نظمش ببین، ایمان رو تو رعایت حقوق مردم ببین. اسلامی که ایمان رو به اینا گره زده، از اعمال فراتر، این اعمال به ایمان ارتباط داده اینا رو. بعد حالا ما تو اخلاق نمرمون چنده؟ تو همزیستی با سایر مسلمانان نمرمون چنده؟ تو نظافت نمرمون چنده؟ تو نظم نمرمون چنده؟
تو رعایت حقوق دیگران و آزار نرسوندن به دیگران. نمرمون چنده؟ همون هم باز به قبقب انداختیم و خودمون یه انسان کامل به تمام معنا فهمیدیم و فریب 4 تا تسبیح و نوافلی که داریم انجام میدی رو خوردیم. خودمون به خودمون نمره 20 میدیم. یکی به اون خدمت دینی که میکنه قره است، یکی به اون نوافلی که میخونه قره و فریفته شده. از این طرف چیزایی که با ایمان گره خورده تو زندگی عملی ما وجود نداره. حالا که اینجا مولانا میگه اصلا اولیاء الله و دوستان خدا آمدن در دنیا تا اینا نمایندگی فضل و رحمت الله در زمین رو بکنن، مایه رحمت برای بشریت باشند. این نشان اولیاء الله. ما میخوایم اولیاء الله پیدا کنیم، نگاه میکنیم کی از همه نوافل بیشتر میکنه، کی از همه تسبیحات بیشتر میکنه، کی از همه بیشتر کارهای خارق العاده انجام میده. نه اینا نیست. مولانا اولیاء الله رو با اینا نشون میده. طریقت به جز خدمت خلق نیست، به سجاده و تسبیح ها دلق نیست. اصلا طریقت، سلوک، راه محبت الله تعالی یعنی خدمت خلق، یعنی طوری زندگی کنی در وهله اول که آزارت به مورچه نرسه، رحمتی حتی برای سگای جامعه باشی. این چه بیان کردی که رحمتی برای همه انسان ها ولو کفار باشی. تو رحمت برای مسلمان ها نیستی، برای کفار میخوای باشی. تو رحمت برای انسان ها نیستی، رحمتی برای حیوانات میخوای باشی. نگاه میکنیم محیط زیست رو، نگاه میکنیم تو جنگل ها و پارک ها، میبینیم بی نظم ترین انسان ها که درختان رو و منابع طبیعی رو، محیط زیست رو دارن نابود میکنن، همین مسلمانان. میبینیم به اندازه‌ای که مسلمان از حیوان آزاری لذت میبره، هیچکی لذت نمیبره. توی یکی از کشورها بودیم، از یه جایی داشتیم رد میشدیم، یکی از این دوستان ما خب بالاخره دیندار متدین آدم خوبی هم هست، ولی خب طبیعت ما ایرانی اینه، کارش هم نمیشه باش کرد. تا یه گربه رو دید از یه جایی داره رد میشه، پاشو محکم زد به زمین، گفت گربه تعجب کرد، نگاه کرد، چون اصلا تو کشور اینا نبود، اصلا مونده بود، یه لحظه هنگ کرد که چه واکنشی باید نشون بدم، چیکار یعنی چیش بودین، چیکار باید بکنم من؟ بعد بهش گفتم اینا گربه ایران نیستن، خیلی ایرانی ندیدن، الان نفهمید چی شد. ولی برای ما خیلی طبیعیه، خیلی طبیعیه. پرنده دیدیم، گربه دیدیم، سگی دیدیم، تا یه پیشتی نگیم، تا یه پایی به زمین نکوبیم، تا یه اذیتی نکنیم، اصلا فکر میکنیم که هیچی، اون روز قشنگی نبوده برای ما. خیلی زیبا ما میدیدیم ته بلوارا، باور کنید اول صبح، آخر بلوارا که خورده وسیع‌تر میشد بلوار، طرف میاد ماشینشو نگه میداره، موتورشو نگه میداره، پس مانده غذاش هر چی بوده تو خونه اینا رو شب جمع کرده، تو پلاستیک کرده، یا حتی گاهن رفته گندم خریده میاره جلو کبوترها میندازه و بعد صبح کارشو شروع میکنه. هم مسلمان هم غیر مسلمان. اصلا برای ما عجیب بود چرا این کارا رو دارن میکنن. یکی به من گفت اینطوریه، من گفتم یعنی چی؟ بریم با هم نگاه کنیم. کلی پرنده تای بلواری بود. من رفتم گفتم اینجا شاید قبلا یه بارگاهی بوده، یه قبر یه بزرگی بوده، شاید این مکان یه قداستی داره که مردم این احترام بهش میذارن، چرا اینطوری دارن به این پرنده ها محبت میکنن؟ رفتیم ازشون سوال کردیم که اینجا قبلا بارگاهی بوده، اینجا قبر بزرگی بوده، اینجا یه مکان تاریخی و دینی بوده و اینجا یه قداستی از نظر شما داره. گفت نه بلواریه. گفتم خب نه، از این جنبه میگم که قبلا شاید بوده، تو تر واقع شده، الان خیابون شده، شما به این کبوترها اینجا احترام میذارید، خیلی محبت میکنید. یعنی چی؟ ما هر جا کبوتر باشه باش محبت میکنیم، حیوانه. بعد یعنی هیچ چی دیگه نداره. گفت نه هیچ چی. گفت شما تو ایران این کارا رو نمیکنید؟ تو ایران اگه اینطور صحنه ببینن، تمام ماشاءالله تفنگبازی‌ها و تیرکمان‌ها و فلاخون‌ها و
داما و انواع اقسام چیزا رو پهن میکنن که یه آبگوشت قشنگی رو از اینا درست کنن و بخورن کیف کنن. هیچ کارم نکنن سنگشو میزنه با اون حال میکنه. اصلا تعجب کرده بودیم یعنی چینا چرا انقدر دارن محبت میکنن. بعد اسممون هم مسلمانه. نه حیوان از دست ما امان داره، نه محیط زیست از دست ما امان داره. برو بشین یه جایی یه مسلمان نشسته، بعضی که از اونجا بلند میشه برو، بعد از رفتنش میبینی انواع و اقسام پوستا، انواع و اقسام پلاستیکا، انواع و اقسام چیزای. یا الله، تو انسانی آخر به اندازه‌ای که اسلام در رابطه با نظافت گفته، به اندازه‌ای که اسلام در رابطه با درخت و درختکاری و محیط زیست فضائل گفته، هیچ دینی نگفته. هیچ دینی. حتی اسلام گفته تو جهاد تو سرزمین‌های کفاری، ولی درختاشون و منابع طبیعیشون رو نه آتش بزن نه قطع کن، نه باعث تخریب محیط زیستشون بشو. اصلا این پیامی بود که نبی ما به همه لشکرها میداد. رفتید اونجا به درختاشون کار نداشته باشید، باعث نابودی منابع طبیعیشون نشید، درختها رو نسوزونید، قطع نکنید. ما برای تفریحمون شده باشه یادگاری بغل درخت می‌نویسیم که تا دفتر نقاشیش نکنیم، دفتر خاطراتش نکنیم، چند تا انگی بهش نزنیم، مثلا آروم نمیگیریم. کجای اسلامینه؟ اسلام هم بدنام کردیم. نه رحمت برای درختانیم، نه رحمت برای حیواناتیم، نه رحمت برای مسلماناییم، نه رحمت برای هم نوعان و افراد دیگه هستیم. اسم اونم ولیه، دوست خداست. کار شیطان میکند نامش ولی، گر ولی این است لعنت بر ولی. هیچ کی از دستش در امان نیست، اسمش هم ولیه. گر ولی این است لعنت بر ولی. چه ولایتی؟ این چه دوستی اللهه؟ کجا ببینیم دوستی الله رو؟ تو تسبیحات ببینیم فقط؟ تو فقط نوافلت ببینیم؟ اینا دیگه کو؟ مولانا میگه زان بیاور دولیا را بر زمین، تا کندشان رحمت للعالمین. الله تعالی اولیا و دوستان خودش رو به زمین آورد تا اونا رو مایه رحمت کنه. للعالمین، مایه رحمت برای تمام انسان ها، تمام موجودات، مایه رحمت برای تمام مخلوقات. للعالمین. ولی یعنی این مایه رحمت. ما مایه رحمتیم یا مایه زحمت؟ از یه محله بریم همسایه همون پشتمون گریه میکنن کاش نمیرفت، چه همسایه خوبی بود، چقدر کنارش ما زندگی قشنگی رو تجربه میکردیم. یا اینکه اگر ما امشب بخوام اسباب کشی کنیم از محله بریم، کل محله شادمان میشه، الحمدلله رفت، شرش راحت شدیم. کدومه؟ ولی هم هستیم، دوست الله هم هستیم، به هیچ حقی از حقوق همسایه احترام نمیذاریم. یکی از علما میگه من دعوت یکی از اکابر دارالعلوم دیوبند بودم، ایشون شخصیت علمی و عرفانی، عارف، دوستان خدا. میگه غذا که جمع شد، سفره ساده ای غذا که جمع شد، من میخواستم سفره رو مثل همین معمول دیگران جمع کنم، بپیچم و بندازم تو سطل آشغال و تمام. یعنی بگو نه سفره من اصولی داره، سفره من ترتیبی داره، شما خواهش میکنم دست به سفره من نزن، من میدونم چطور جمعش کنم. گفتم که خب شما بزرگید، شما عارفید دیگه، سفره رو بذارید من جمع کنم. نه سفره من ترتیب داره، اصول داره، شما اصولش رو نمیفهمید. بعد میگه چند تا ظرف آورد، تمام این تهمونده های غذا، حالا نرم نونا بود و اون برنجا بود و اینا، همه رو قشنگ با یه نظمی، با یه ظرافتی اینا رو توی ظرفی جمع کرد و اینا سهم مورچه هاست. یه خورده دیگه از اون نونایی که فطیر شده بود و خمیر شده بود اونا رو جدا کرد و اینا سهم پرنده هاست. اینا رو با توی ظرف دیگه کرد. یه ذره استخون و مستخون اینا مونده بود، اونا رو جدا کرد و اینا سهم سگای محله است. حتی چند تا از این هسته های چیز مونده بود، انبه،
گفت اینا سهم بچه های محله است، تمیزشون میکنن، باشون بازی میکنن. تو هند اینا یه بازی دارن، بچه ها بازی میکنن، اینا رو میدم دست بچه ها که بچه ها باشون بازی کنن. میگه سفره رو با یه نظمی قشنگ تمیزش کرد، مرتبش کرد، بدونی که کوچکترین اسرافی تو این سفره شده باشه. قشنگ با یه نظمی تاش کرد، یه جای منظم گذاشت. اینا رو هم هر کدوم خودش مثل یه فردی که عبادت میکنه، چطور عبادتش براش مهمه، اینو یه ترتیب ویژه براش درست کرده. میگه همینطوری بود. این نرمونونا رو برداشت برد یه جایی تو صحن حیاط بزرگی داشت، خاکی بود، اینا رو ریخت جلوی مورچه ها تو بیرون. یه جایی رفت اینا رو ریخت برای پرنده ها، یه جایی رفت این استخونا رو ریخت برای اون طرفتر برای سگا و گربه ها. بعد اومد نشست، گفت بالاخره سفره از خودش ترتیبی داره، ما چه کار میکنیم؟ طوری اینو جمع میکنیم که همون کارگر شهرداری هم میگه اینو تو نگاه. یه مثلا اونی که نظم داره اینا رو توی نایلون ریخته، اینا رو توی پلاستیکی ریخته که آب از زیرش چک میکنه، هر چی رسیده ریخته. نگاه هم نکرده که این پلاستیکه، این غذاست، این نونه، این فلانه، قاطی این اسرافه، این جایی داره، این یه کاری بکنه، همه رو میریزه بذاره بره. این مایه رحمته، این ولی و دوست خداست، تهجدش هم داره، گریه نیمه شب با خدا هم داره، ذکر و تسبیح و تلاوت هم داره. از این طرف برای مورچه ها رحمت، برای سگ و گربه رحمت، برای بچه خردسال تو کوچه رحمت، برای همه داره فکر میکنه چطور نافع باشم، برای همه چطور مایه خیر و برکت بشم. این ولی خداست، این دوست خداست. رو آسمونم راه نمیره، رو دریام سجاده پهن نمیکنه، تردستی و چشمبندی هم نمیکنه، ولی میفهمه چطور رحمتی برای بشریت باشه. بایزید بستامی میگه اگر بر دریا راه بری چی؟ خسی. اگر رو هوا راه بری مگسی. این اصلا نشانه ولایت نیست. اگه این طور باشه که مگس ولی است دیگه میپره، خس و خاشاک هم ولی رو آب راه میره. این اصلا نشانه ولایت نیست. نشانه ولایت ایناست. ذن بیاورد اولیا را بر زمین تا کندشان رحمتاً للعالمین. خلق را خواند سوی درگاه خاص. کارش اینه که خلق خدا رو به طرف خدا میخواند، با حکمت، با بصیرت، با شفقت. گاهی وقت هست ما خلق خدا رو به طرف خدا میخونیم، اما چطور میخونیم؟ کاش نخوانیم، چون با یه روش غلط، با یه نیت غلط که بیشتر بنده‌های خدا رو از خدا فراری میدیم. میگه دعوت کسی مثمر ثمر هست در جامعه که با اخلاص دعوت بده، با نیت خوب. و نشانه اخلاص اینه که وقتی تو طرفو دعوت میدی خودت رو از او بهتر نفهمی. اگر احساس برتری کردی، اگر احساس کردی من از اون بهترم، دعوت تو به جای اینکه اونو به خدا نزدیکتر کنه، او رو از خدا دورتر میکنه. ما اصلا اگه دعوت هم میدیم، دعوتمون الله معاف کنه، خلق خدا رو به خاطر به جایی که به خدا نزدیک کنه از خدا فراری‌تر میده، از دین بیزارتر میکنه. چون نه حکمتشو بلدیم، نه بصیرتشو، نه روششو، نه نیتشو بلدیم. فقط دعوت ما وسیله‌ای شده برای خودنمایی که طرفو بفهمونیم من از تو دیندارترم، گیر بدیم بهش. یه حکم دینی رو که ولو مستحبه چماخ کنیم بزنیم تو سرش تا دینداری خودمون نمایش بدیم. تمام. بعدم تو خونه میشینیم باد به قبقب میندازیم که داعی بودم، امروز چند نفر رو دعوت دادم. اینطور دعوت بدیم. خلق را خواند سوی درگاه خاص. روزا کارش اینه که خلق خدا رو به خدا دعوت میده، بندگان خدا رو به خدا وصل میکنه. شب چی کار میکنه؟ حق را خواند که وافر کن خلاص. شبا باز پیش خدا گریه میکنه و رحمت خدا رو دعوت میده به سمت خلق خدا. روزا کارش این بوده که بندگان خدا رو به خدا دعوت بده، اونا رو به خدا آشتی بده. شبا هم پیش الله فریاد، الله به خلقت رحم کن، الله به بندگانت رحم کن.
امام محمد غزالی رحمت الله تعالی میگه کسی روزی 5 مرتبه دعا کنه خدایا به من رحم کن، به تمام بشریت رحم کن، الله بلاها و مصیبت ها رو از من دور کن، از کل امت دور کن، الله منو مغفرت کن، کل امت رو مغفرت کن. کسی روزی 5 بار اینطوری دعا کنه قبل از مردن او رو الله تعالی به آخرین حد دوستی و ولایت خودش میرسونه، چون برای خلق خدا مفیده، داره دعا میکنه برای خلق خدا. روزها خلق به طرف خدا دعوت میده، شبها رحمت خدا رو داره به سمت بندگان خدا دعوت میده با دعاهاش. خلق را خواند سوی درگاه خاص، از یه طرف مردم جهان رو به سوی درگاه خاص الله تعالی دعوت میده، از طرف دیگه شبا که میشه تو اوقات خاص که میشه از خدا درخواست میکنه که الطاف خودش رو نسبت به بندگانش وافر کنه، فراوان کنه. جهد بنماید از این سو بحر پند، چون نشد گویه خدایا در مبند. از این طرف برای پند خلق خدا، نصیحت خلق خدا نهایت تلاش رو میکنه. وقتی میبینه اونا پندپذیر نیستن، حرف حق رو گوش نمیکنه، از اون بعد پیش خدا باید فریاد خدایا نصیحتمو قبول نکردن اما در رحمت تو برو اینا نبند، اینا نمیفهمن، الله هدایتشون کن. این نشانه ولی و دوست خداست. رحمت جزوی بود مر عام را، رحمت کلی بود حمام را. کافیه خود انسانم شرمنده میشه اینا رو میخونه، از اینا چی در ما هست، چی در جامعه هست. اما امیدواریم الله تعالی به من گوینده، به شما عزیز شنونده رحم بکنه. این اسلام اگر زنده بشه، این اسلام رحمانی، این اسلام پر رحمت، این قرائت زیبا از دین رو که مولانا داره معرفی میکنه، به خدا اگر این زنده بشه کفار فقط ما رو ببینن فوج فوج دسته دسته وارد اسلام میشن. ولی این چیزی که امروز ما داریم از اسلام نشون میدیم، به گفته سید جمال الدین اسدآبادی، امروز اگر ما کفار رو میخوایم به طرف اسلام دعوت بدیم، اول باید به کفار ثابت کنیم که ما مسلمان نیستیم. اول اینو بهشون ثابت کنیم ما مسلمان نیستیم، حالا اونا رو به طرف اسلام دعوت بدیم. چون اونا قرار باشه با مطالعه زندگی ما، با بررسی زندگی ما اسلامو بشناسن، از اسلام بیزار میشن. عزیزان این اشعار رو میخونیم، فقط بار خودمون رو سنگین نکنیم، با گفتن و با شنیدن خالی سعی کنیم انشاءالله تغییر رو در خودمون شروع کنیم و سعی کنیم انشاءالله ارتباطمون با ذات الله تعالی مستحکم تر کنیم، برداشتامون رو از دین قوی تر کنیم، تو زندگی های همدیگر سرک نکشیم، عیبجویی از همدیگر نکنیم، تجسس تو حوزه فردی و شخصی افراد نکنیم، تهمت و شایعه پراکنی نکنیم، هر حرفی شنیدیم تو این فضای لجام گسیخته مجازی فوری پخش نکنیم، بدون تحقیق، بدون بررسی هر دروغی رو پخش میکنه، 4 تام روش میذاره به دیگران میرسونه، اصلا هم احساس گناه نمیکنه. بابا به خدا اینا تو سوره حجرات، سوره اخلاق، هر کدوم اینا یه گناه کبیره معرفی شده. چرا احساس گناه نمیکنی؟ چرا فقط شراب و گناه میفهمیم؟ چرا فقط زنا رو گناه میفهمیم؟ چرا غیبت و گناه نمیفهمیم؟ چرا تجسس سرک کشیدن تو زندگی مردم رو گناه نمیفهمیم؟ چرا تهمت زدن و گناه نمیفهمیم؟ چرا نشر دروغ و اکاذیب رو که به دستمون میرسه گناه نمیفهمیم؟ چرا دست تو جیب مردم کردن و فقط تعدی به حقوق مردم میفهمیم؟ آبروی مردم رو بردن رو تعدی به حقوق مردم نمیفهمیم؟ چرا دنبال این نیستیم که دیگران از ما آزار نبینن؟ طوری زندگی کنیم کسی اذیت نشه. آخه این اسلامه به خدا. اگه گفته برو نماز بخون، گفته طوری نماز بخون. آقا اگه دهنت بوی پیاز و سیر میده نرو مسجد، اصلا نمیخواد نماز جماعت برگزار کنی. این نماز جماعت تو که با این دهن بدبو باعث ایذای دیگران میشه خدا نمیخواد. کمترین ایذایی اگر کنار عبادتت باشه خدا عبادت تو نمیخواد. تو میای تو مسجد با دهن بوی سیر، با دهن بوی پیاز،
یه فضایی رو تو مسجد ایجاد میکنی، فضای مسجد بد میشه، دیگران اذیت میشن. نکن آقا، نماز جماعت رو نخوین بعده، برو همون خونت بخون، ثواب داره. کاش ما فقط با بوی پیاز و سیر به مسجد بیام، دیگران رو بوی پیاز و سیر اذیت کنیم. میاد مسجد با غیبتش، با تهمتش، با نمامیش، با سخنچینیش، با بدگوییش، با بدگمانیش اذیت میکنه دیگران رو. اسلام میگه وارد مسجد شدی دیدی دیگران یکی تلاوت میکنه، یکی ذکر میکنه، سلام نکن، چون اون تمرکزش رو تو عبادت ازش میگیری. حق نداری موقعی که اون داره عبادت میکنه، داره ذکر و تسبیح و تلاوت میکنه، تو حتی سلام بلند بکنی. اسلام تا این حد داره تاکید میکنه. حق نداری از رو شانه های مردم هی بری جلو که میخوای صف اول بری، این ناجایزه. پیام اخلاقیشو نمیبینی. باد به قبقب میندازیم میگیم صف اول نماز بخوریم، 100 تا گناه کبیره میکنیم بیرون خونه، دل 100 نفرم میشکنیم. تو مسجد دیست که کمر داره 5 دقیقه میخواد جلوی خدا بیسته، باید حتما دیگه یه صندلی یه چیزی و پشتش باشه تا 5 دقیقه بشینه بخواد بندگی خدا کنه. نمیتونه 5 دقیقه اینجا عبادت خدا بکنه. من همه رو نمیگم، استثناء هر جا از عموما، ولی همین آقایی که اینجا 5 دقیقه جلوی خدا نمیتونه بدون تکیهگاهی، من خودم هم تکیهگاه دارم اینجا، بدون تکیهگاه بدون صندلی نمیتونه بشینه، میره بیرون مسجد نیم ساعت غیبت میکنه سر پا. یک تو مسجد 5 دقیقه جلو خدا نمیتونست بدون تکیهگاه بدون صندلی بشه، نیم ساعت الان نشسته اینجا سر پای صدا غیبت میکنه. چه اسلامیه به خدا. ما اندکی با تو بگفتم غم دل، ترسیدم که دل آزرده شوی، ورنه سخن بسیار است. اسلام اگر گفته روزه میگیری، کنار روزت من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه یدع طعامه و شرابه. کسی که رو اخلاقش، رو رفتارش تغییر نمیاره تو رمضان، اخلاق و رفتارش باعث اذیت مردم میشه، فقط از رمضان تشنگی و گرسنگی یاد گرفته، خدا هیچ احتیاجی به تشنگی و گرسنگی تکراری تو نداره. روزه هست، شکمش گرسنه هست، اما زبانش پر غیبته، رفتارش پر از ایذا و اذیت مردمه. خدا احتیاج به اون تشنگی و گرسنگی عادت پرستانه تو، تکراری تو هم نداره. برو، اینو نبی ما داره میگه. حج میخوای بری، پیام اخلاقی داره. لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. حج میخوای بری، تو سفره، خسته شدی، غربته، دور از خانه ای، سختی های سفره، زمینه اعصاب خوردی و زمینه اخلاق بد اونجا هست. اجتماع بزرگی از مسلمان ها، حق نداری تو حج جدال کنی، سر صدا کنی، فحش و فحاشی کنی. پیام داره. نماز پیام اخلاقی داره با مسلمان ها چطور باش. حج پیام داره با مسلمان ها چطور باش. روزه پیام داره با مسلمان ها چطوری باش. زکات پیام داره. میخوای زکات بدی، زکات تو طوری بده به فقیر و مستمن که دلش آزرده نشه. حتی اگر زکات بهش دادی، گفتی بگیر این زکات، دلش آزرده شد، دلش شکست، تو کار بدی، کار حرامی کردی. نیتت موقع دادن زکات باشه. بده اون فقیر مستحقه، خوبش بده، اما نگو زکاته. نیتت زکات باشه، به زبان بگو هدیه است، دلش نشکنه. دل مسلمان از کعبت الله مقامش بالاتره. به خدا کلنگ برداری بزنی، تیشه برداری بزنی به کعبت الله، این گناهش کمتره از این که چه با کلمات و جملات دل یک مسلمان بلرزونی و دل یک مسلمان بشکنی. ما زکات رو انجام میدیم، اما نمیفهمیم روح زکات، روح نماز، روح حج چیه، چطور باید اینا رو انجام بدیم تا خلق خدا از ما آزرده نشن. این اسلام ما.
این مسلمانی ما باعث شده که خیلی از دین بیزار بشن و متنفر بشن. مسلمان دیندار 5 وقت نمازی، اهل جماعت، اهل جلسات دینی، اهل اعتکاف‌های رمضانه، اما یه خصومتی که پیش میاد بین او یه نفر دیگه، حالا ببین چی از دهنش در میاد، حالا ببین چه نوع رفتارهایی انجام میده. ما اینو آدم دینداری میفهمیم، ببین چه فحش و فحاشی میکنه که سر کوچه کسی نمیکنه، این لاتای کوچه بازار. چه رفتارهایی! این رفتارها رو حتی همون افرادی که اصلا بوی دین نبردن هم نسبت به همدیگر نمیکنن. میگه نون نمک همدیگر رو خوردیم، میگه 2 روز با هم رفیق بودیم. این خلاف مروته که حالا یه خصومت پیش آمده بگیریم همدیگر رو نابود کنیم. اونا رعایت میکنه، یا آقای دیندار نمیکنه. موقع یه خصومت پیش میاد، همینایی که مذهبی ترن، همینایی که دیندارترن، برو ببین چی کار میکنن. اصلا تعادل ندارن. موقع یه خصومت کوچک پیش میاد، دروغ، تهمت، فریب، خیانت، هر نوع رفتار زشت، هر نوع فحاشی از دهن این داره در میاد که همین کسی که 5 وقت نماز نمیخونه شرمش میاد این کارا رو بکنه. ای بابا، کو ترس از خدا، کو فکر از آخرت. یه ذره خصومت آمد ته شخصیت آمد بالا، تو این نبودی. عزیزان، اسلام خوب بشناسیم، اسلام خوب تو خودمون زنده کنیم و بترسیم از این که از این مسلمانی ما دیگران از اسلام بیزار و متنفر بشن. یکی از خاورشناسا میگه، من میگم محمد به حقه صلی الله علیه وسلم، انسان بزرگیه. چرا؟ چون اولین نفرایی که اونو تصدیق کردن اهل خانهش بودن. حالا برو تو دیندارا ببین، اولین نفراتی که از اخلاق و رفتار و تعامل و برخورد متعزیان و شاکیان، اولین نفرات کیا هستن؟ آقا دیندارم هست، آقا ماشاءالله هیچ اعتکاف رمضان هم از دستش نمیره، هیچ نماز 5 تکبیر و اولا از دستش نمیره، آقا تهجد هم از دستش نمیره، آقا تسبیح و جلسات دینی هم از دستش نمیره، آقا جماعت تبلیغش هم اصلا ترک نمیشه. اما از اون طرف برو تو خونه بپرس، از بچهش بپرس به اخلاق بابات چند میدی، از خانمش بپرس به دینداری شوهرت نمره چند میدی. اصلا اهل خانه ازشون سوال کن، شما منتظر هستید که کی این بیاد خونه از بودن این ما لذت ببریم؟ همه اهل خانه دعا میکنن الله این نیاد، این بره، این نباشه. ما چند دقیقه راحت باشیم. الان که بیاد باز آقای هیتلر آمد، حکومت نظامی، باز الان گیر دادن شروع میشه، باز الان فضای خانه رو یه فضای امنیتی و تند و بد میکنه. خدا نیاد. چرا؟ اولین کسایی که به نبی ما ایمان آوردن اطرافیاش بودن. بهترین رفیقش ابوبکر، بچه‌ای که تو خونش پرورش پیدا کرده بود علی، همسرش خدیجه، غلامی که تو خونشون بود زید. همه اون کسایی که نزدیکترین افراد به رسول الله بودن تا دعوت رسول الله عرضه شد، اول اینا گفتن تو خوبی. هیچ کدوم اینام نگفتن چون تو خوبی. چرا خوبی؟ چون تو غار حرا میری؟ چون خلوت با خدا داری؟ چون اعتکاف میکنی؟ چون اونجا عبادت زیاد میکنی؟ نه، تاریخو بخونید، همه اینا میگن تو خوبی. اخلاقت قشنگه، مهمان نوازی، به دردمندان جامعه میرسی، تو هر جلسه که هستی با خودت شادی میاری، اون سلفت میاری. تو بهترینی لحاظ اخلاق. تو نبی نشی کی میخواد نبی بشه؟ به اخلاقش بیستادن، به حسن معاشرش بیستادن. شاید همه دنیا از سخنرانی من سخنران متاثر بشن، همه دنیا، ولی اهل خانه من از سخنرانی من متاثر نمیشن. اخلاق منه که فقط اونا رو دیندارتر میکنه یا بیدینتر. این منبرای من تو خونه هیچ سودی نداره، اخلاق من تو خونه سود داره، حسن معاشره من، برخورد زیبای من با فرزندان، ارتباط عاطفی و صمیمانه با تک تک اعضای خانواده.
یه رحمتی از اسلام رو تو خونه به نمایش گذاشتن. کیف کنن اعضای خانواده وقتی من وارد خونه میشم، میگم به به چشم به در دوخته، کی منتظرت بودیم، کجایی تو؟ شادی می آورد، با خودش خوشحالی می آورد، با خودش نشاط، با خودش سرزندگی می آورد. بچه می آمد رو کتف رسول الله میگفت بیا از سواری بگیرم. بچه میگفت رسول الله نماز میخونه، بچه رو کتفش رفته داره بازی میکنه، رسول الله سجدهشو طولانی میکنه تا بچه از کتفش نیفته. من تو مسجد دارم نماز میخونم، یه بچه پشت صف وزوز میکنه. او آقای دیندار بعد از نماز خشوع و خضوعم خراب شد. آسمان سوم بودم داشتم میرفتم چهارم، سر صدا کردی تلپ افتادم پایین، تمام رابطه‌ام با خدا خراب کردی. بلبشوی سر صدای چه خبر جناب؟ تو اینقدر وصل بودی که دیگه یک سر صدا شنیدی همه چیز نابود شد؟ یه بچه سر صدا کرده دیگه. حالا ما نمیگیم اومدن بچه ها به مسجد مناسبه، چون در حدیث آمده بچه های کوچک رو به مسجد نیارید، کار اون اشتباه، بچه بوده سر صدا کرده. اما نوع برخورد تو چی؟ تو مسجد النبی، تو صحن مسجد النبی، تو صحن بیرونی مسجد النبی، اعرابی بادیه نشین یا از همه جا بیخبره اومده، نمیفهمه، اومده نشسته ادرار میکنه. یه عده خواستن جلوشو بگیرن، رسول الله گفت نه بذارین کارشو بکنه. آسیب میزنه به بدنش، آسیب میزنه به اعضای بدنش. اصلا این کار رحمت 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 برای اعرابی که آمده گوشه مسجد داره ادرار میکنه، رحمت. بذارین کارشو بکنه، چون این اگر وسط کار جلوشو بگیرین آسیب میزنه به بدنش. کارشو تمام میکنه، بعد میگه 2 تا سطل آب بیارید برید اونجا رو تمیز کنید. خودش هم صدا میکنه بیا اینجا. چرا اونجا ادرار کردی؟ مسجد اینجا، تو مسجد نباید از این کارا بکنی، این کار خوب نیست. یا رسول الله ببخشید من نفهمیدم. ما چه کار میکنیم؟ الله به ما رحم کنه. به خدا این چیزی که ما داریم نشون میدیم اسلام نیست. این معاشره، این نوع برخورد، این نوع تعامل والله اسلام نیست. تو خودمون تغییر بیاریم، خودمون عوض کنیم. امروز یهود و نصارا کنار همدیگر واسطادن، اونا همدیگر رو دارن تحمل میکنن تا ما مسلمانا رو قتل عام و نسل کشی کنن تو غزه. یهود نصارا کنار هم واسطادن. ما نمیتونیم کنار هم بایستیم، ما نمیتونیم همدیگر رو تحمل کنیم. ما دنبال حذف همدیگریم، دنبال نابود کردن همدیگریم. هنوز به این شعور، به این خرد جمعی نرسیدیم که بابا دیگه وقتی حرفا نیست. وقتی یهود و نصارا کینه های دیرینه‌شون رو فراموش کردن کنار هم واسطه، بابا من مسلمان رو تحمل کنم، من کنار مسلمان واسطم. هنوزم بزرگترین فکرم، عالی ترین همتم این شده که فلان مسلمانش تو رو حذف کنم، نابود کنم. الله توفیق عمل بده. درودی بخونیم. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك، نسألك موجبات رحمتك، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلام من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. الله تو رو فریاد میزنیم، به تو شکوه و شکایت میکنیم.
یا الله از ضعف خود، از عاجزی خود، از درماندگی خود، از حیرت خود، از سردرگمی خود اندر شب سیاهم گمگشت راه مقصود از گوشه برون ای کوکب هدایت. اندر شب سیاه گمگشت راه مقصود از گوشه برون ای کوکب هدایت. اندر شب سیاه گمگشت راه مقصود از گوشه برون ای کوکب هدایت. یا رب به تو پناه میاریم، تو رو فریاد میزنیم و یا الله از تو رو میخوایم. یا رب الله به ما نگاهی کن، فضل و رحمت ویژه‌ای کن. الله درهای رحمت و فضل رو بر ما بگشا. در این زمانه غربت دین، در این زمانه که دین مثل اخگر کف دست شده، یا الله در دست باشه دست میسوزه، بندازیم خاموش میشه. دین غریب شده، اخلاق نبی، معاشره نبی غریب شده و یا الله سنت های حبیب تو در این جامعه غریب و بیگانه شده. ربا یا رب زمانه غربت دین تو هست. یا رب دین یا الله امروز انقدر یا الله به حاشیه رفته و انقدر دین ارزان شده و نسبت به دین انقدر بی تفاوت شدیم، همونطوری که یک زمان بهترین بشریت، بهترین مولود خجسته، همونطور که حضرت رسول روی دستای آمنه مانده بود و هیچکی حاضر نبود شیرخوارگی او رو به عهده بگیره، هیچکی حاضر نبود او رو به خانه ببره، چون میگفتن این یتیمه و این کسی رو نداره، اگر اینو ببری به فایده ای نمیرسی. این طفل بر روی دستان آمنه مونده بود و این یتیم روی دستای آمنه مونده بود و هیچکی حاضر نبود او رو از آمنه بگیره، سرپرستی او رو به عهده بگیره و هیچ کسی در این طفل منفعتی نمیدید. یا رب امروز دین محمد همین طور روی دستا مونده. یا الله قدردان این دین نیستیم یا الله و یا الله هیچ کسی یا الله عظمت این دین رو، بزرگی این دین رو، عزتی که در احکام این دین نهفته است الله درک نمیکنه. یا الله یا رب این دین هم روی دستا مونده و هیچ کی حاضر نیست این دین رو بپذیره. یا رب یا رب تو به این غربت دین، غربت اوامر خود، غربت سنت های نبی، غربت اخلاق و معاشره نبی الله رحم کن. الا با اخلاق نبی ما کفار مسلمان می شده، امروز با اخلاق من مسلمان کافر میشه. یا رب با اخلاق نبی و حسن معاشرت نبی بی دین ها دیندار می شدن. امروز یا الله از اخلاق بد من، از معاشره غلط من یا الله امروز دیندارها هم از دین زده میشن. یا رب الله دین رو خلاصه کردیم در 4 تا ذکر و تسبیح و تلاوت و یک خدمت دینی دست پا شکسته، اما دین با این همه گستردگی یا الله نه تو معاملات ما، نه تو معاشرات ما، نه تو اخلاق ما الا دینی وجود نداره. الله تو رحم بفرما، الله حقیقت دین نصیب بفرما، برداشت دین صحیح از دین نصیب بفرما و یا الله ما رو بر اون مسیری بدار که تو راضی میشی. یا الله نباشه یا الله
که ما خود رو در دنیا دیندار تصور کنیم، اما در آخرت که اعلان میشه وامتاز الیوم ایها المجرمون، صف مجرم ها از محرم ها جدا میشه. ما ای که خود رو دیندار تصور میکردیم و خود رو اهل مسجد و اهل دین تصور میکردیم، اون روز بر دینداری ما خط بطلان بکشی و ما رو با بدترین ها بلند کنی یا الله. الله به تو پناه میبریم یا الله. ابو حنیفه یک شب تا صبح این آیه رو خوند و گریه کرد وامتاز الیوم ایها المجرمون، که حال ابو حنیفه چیه اون روزی که مجرم ها صفشون جدا میشه. امروز مجرم هم کنار مسلمان میتونه تو صف نماز بیسته، مجرم هم میتونه، اهل غیبت، اهل تهمت، اهل سحر و جادو هم میتونه تو جلسات دینی با مسلمان ها شریک بشه. اما اون روز یوم تبل السرائر، روزی که نهان ها آشکار میشه، روزی که تو به دینداری ها نمره میدی و روزی که ابو حنیفه میترسی، ابو حنیفه قدم هاش میلرزی، اما ما امروز به دینداری خود مطمئن شدیم یا الله، به تدین خود مطمئن شدیم یا الله، در حالی که دیگران نه از زبان ما در ایمنن، نه از رفتار ما ایمنن، نه از اخلاق ما دیگران ایمنن. یا رب تو بر ما رحم کن یا الله، رحم کن یا رحم کن یا الله. ما امروز پیش خود شد که میندازیم خود رو خیلی دیندار تصور میکنیم، نباشه فردای قیامت جز اون دست افرادی باشیم که اولئک الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا، خودشون پیش خودشون فکر میکنن خوب عمل کردن، اما تمام اعمالشون در نزد تو برباده. الله بر ما رحم کن، الله حقیقت رو بر ما بنما، اخلاق نبی، حسن معاشرت نبی، رفتار قشنگ نبی الله به ما نصیب بفرما، اخلاق نیکو نصیب بفرما یا الله. به ما توفیق بده طوری زندگی کنیم که کسی از ما ایذا و اذیتی نبینه، طوری زندگی کنیم که حق کسی رو پامال نکنیم، طوری زندگی کنیم که دلی از ما نشکنه، طوری زندگی کنیم که اشک هیچ مظلومی، آه هیچ مظلومی، نفرین هیچ مظلومی گریبان گیر ما نشه. الله به ما توفیق بده طوری زندگی کنیم که دیگران دست و زبان ما در امان باشد، طوری زندگی کنیم یا الله که برای خلق تو نافع باشیم، برای خلق تو مهربان باشیم، برای خلق تو خیرخواه باشیم یا الله. طوری زندگی کنیم که یا الله مفلس قیامت نباشیم، ورشکسته قیامت نباشیم و فردای قیامت اعمال ما بین کسانی که غیبت کردیم و حقوق اونها رو پامال کردیم و به اونها ظلم کردیم، اعمال ما تقسیم بشه و ما با گناهان دیگران وارد جهنم بشیم. الله به تو پناه میاریم. الله حسن معاشره به ما بده، اخلاق نیکو به ما بده. الله در اثر اخلاق بد ما، رفتار زشت ما دیگران رو از دین بیزار نکن، ما رو ما بین خود و بندگان خود پرده و حجاب نکن و یا الله اون چیزی که تو راضی میشی از اعمال، از رفتار، از نیات، الله تو او رو نصیب بفرما یا الله. یا الله به ما توفیق بده طوری خوب زندگی کنیم که دعاهای خیر دیگران رو پشتوانه زندگی خود کنیم، دل به دست بیاریم و یا الله دعای خیر دیگران رو تو زندگی خود وارد کنیم و
یا الله بتونیم برای خلق تو نافع باشیم. الله اونطور زندگی رو تو به ما نصیب بفرما. بتونیم با زندگی خود لبخندی به لبا هدیه کنیم، گری از زندگی دیگران رو باز کنیم و باعث بشیم که زندگی رو برای دیگران قشنگ کنیم. یا الله، یا رب، یا رب، یا رب، اخلاق قشنگ رو تو تعلیم بده و ما رو اونطور تربیت کن یا الله، و او رو به ما یاد بده. الله در این جمع ما هر کس هر حاجت دینی دنیوی مشروعی داره، الله حاجات رو برآورده بفرما. الله مشکلات رو حل آسان بفرما. اموات ما رو ببخش و بیامرز، در جوار بهترین رحمات جای عنایت بفرما. و یا الله هر که هر حاجت دینی دنیوی مشروعی داره، الله حاجات رو برآورده بفرما. اونایی که درخواست دعا کردن اونها رو به مراد و مطلب های دینی دنیوی مشروعی اونها برسان. بیمار دارن شفای عنایت بفرما.